You see, the problems that this world is facing today in terms of international Islamic terrorism were initiated in 1979 when a man sent by the West on an Air France flight lands in Tehran. The presence of the Iranian embassy has been disruptive in Ottawa right since 1979. Iran has been recognized by Canada and countries around the democratic world as a chronic sponsor of state terrorism. There was a killing of multiple individuals who were in dissent from the policies of the Iranian government. This was the equivalent of a contract killing. There was Iranian representation. And we don't want, people coming from Iranian officials coming to Ottawa under the protection of diplomatic immunity as a diplomat and then acting as a spy. How would you feel to have the representatives of the state sponsor of terrorism, representatives who are members of IRGC and both forces, to come to Canada and to freely walk in our streets? And as Canadian citizens who were watching this film, we need to help advocate for the Iranian dissidents in this country, because they're not safe, and if they're not safe, we're not safe, because we're allowing operations to be fostered in our country that is an enemy to freedom and is an enemy to democracy. مستند اعتراض یا پروتست که گوشه کوتاهی از آن را با هم شنیدیم، کار تازه آقای یوسف اکرمی، فیلمساز مستقل و فعال حقوق بشر ساکن کاناداست و از تولیدات آرتیکل 19 فیلم. آقای اکرمی به عنوان یک فیلمساز معترض در کانادا شناخته می شود و فیلم های چند نمای ساده، برادر و پرواز در مه از عمده کارهای اوست. امروز به بهانه ساخت مستند اعتراض در خدمت آقای یوسف اکرمی هستم تا درباره این کار جدید با ایشون گفتگوی داشته باشم. سلام میکنم خدمتتون آقای یوسف اکرمی. سال نو 97 رو بهتون تبریک میگم و همچنین تبریک میگم به خاطر فیلم جدیدتون که قرار هست امروز با هم گفتگوی داشته باشیم و تشکر میکنم از اینکه افتخار دادین در خدمتتون باشم. سلام، منم خدمت شما تبریک عرض میکنم و ممنونم از این وقتی رو که برای این فیلم جدیدم به من دادید. مرسی از شما. خواهش میکنم. آقای اکرمی، شما به عنوان یک فیلمساز معترض که در کانادا شناخته میشید، به تازگی مستند جدیدی ساختید به نام اعتراض یا به انگلیسی پروتست. با توجه به اینکه همه فیلم هایی که شما تا به حال ساختید تم اعتراضی دارن، انگیزتون برای ساخت یک فیلم به نام اعتراض چی بوده و چی هست؟ ببینید، فیلم اخیرم در رابطه با فعالیت‌های سفارت‌های جمهوری اسلامی بخشن در خارج از کانادا و فوکوس اصلی من روی این فعالیت‌ها در داخل کانادا هست. همونجوری که اطلاع دارید، رژیم جمهوری اسلامی از طریق لابی‌های خودش تلاش زیادی رو داره در کانادا که سفارت جمهوری اسلامی در اینجا باز بشه. این فیلم در واقع میشه گفت یک اعتراضی است از انسان‌هایی که رنج کشیده از جمهوری اسلامی هستند و از اونجا فرار کردن و اومدن به کانادا و در واقع در اینجا سعی کردن که به دور از اون ماشین در واقع میشه گفت سرکوبی رو که رژیم داشته از اونجا فرار کنن و اینجا یه زندگی راحت‌تری داشته باشن. متاسفانه خود من بعد از 27 سال متوجه شدم که حضور رژیم جمهوری اسلامی در کانادا و اون چیزی که برام اهمیت داره، لابی‌های جمهوری اسلامی به صورت آشکارا و خیلی رو در رو تلاش میکنن که این رابطه جمهوری اسلامی و باز کردن سفارت جمهوری اسلامی رو در ایران بین دولت مردان کانادایی
این رو جا بندازن. و خب مشخصا وقتی که ما ببینیم در داخل ایران تظاهرات وسیعی وجود داره، مردم شعارهایی که علیه جمهوری اسلامی میدن، سرکوبی که در داخل ایران وجود داره، به اعتقاد من به عنوان یه فیلمساز نمیتونم اینجا بی تفاوت بشینم و بذارم به فرض مثال این لابی هایی که من اسمشون رو به اعتقاد من باید یه وکابولری جدید براشون پیدا کرد، مزدوران جمهوری اسلامی در اینجا بیان و فعالیتشون رو اینجوری آغاز کنن. در واقع میشه گفتش که این فیلم در ارتباط و اعتراض به حضور دوباره سفارت جمهوری اسلامی در کانادا هستش. یکم از این سوالی که میخوام ازتون بپرسم یکم توضیح دادین دربارش آقای اکرمی، ولی میخوام یکم بیشتر در رابطه با مستند اعتراض برامون بگیم و اینکه اعتراض دقیقاً به چی هست و چرا این فیلم رو به زبان انگلیسی ساختید. فیلم اعتراض در رابطه با فعالیت‌های تروریستی جمهوری اسلامی در خارج از کشور هست. خب در این ارتباط کانادا هم یکی از کشورهایی بوده که رژیم جمهوری اسلامی فعالیت‌هایی در این زمینه داشته. من سعی کردم این فعالیت‌ها رو از سالها قبل بهش بپردازم، تو این کار تحقیق کردم و حضور تروریست‌های جمهوری اسلامی که به شکل‌های مختلف وارد این کشور شدن و فعالیت داشتن و چرا فعالیت میکنن رو در واقع نشون بدم. نگاه من به سفارت جمهوری اسلامی این نیست که از دید خیلی بعضی‌ها این سفارت در واقع کارش سرویس رسانی به مردم ایران هست. من معتقدم سفارت جمهوری اسلامی برای مانیتورینگ کردن ایرانی‌ها، فعالان سیاسی در خارج از کشور و در واقع میشه گفتش که حضور در میان هزاران نفر از ایرانیانی که این کشور رو انتخاب کردن که به دور از جمهوری اسلامی باشن، دوست داره این فعالیت رو داشته باشه و نهایتاً حضور جاسوسان جمهوری اسلامی در میان کانادایی ایرانی‌ها و پیدا کردن یا راه‌های متفاوتی که رژیم دست میزنه که بتونه به فعالیت‌های ایرانی‌ها در کانادا بخواد برسه رو در این فیلم من نشون میدم. آیا شما تمرکزتون روی نارضایتی پناهندگان ایرانی هست در کانادا یا اینکه کل جامعه ایرانی کانادا رو مد نظر قرار میدین؟ ببینید، من خودم رو یه پناهنده سیاسی میبینم و وارد این کشور شدم به عنوان یک پناهنده سیاسی. من معتقدم که حرفی که ماها داریم میزنیم و اون قشری که من در واقع این فیلم رو میتونم بگم میخواد کاور کنه، فعالین سیاسی هستن که اینجا وارد شدن و اعتراض خودشون رو به جمهوری اسلامی هر لحظه و در هر زمان که جمهوری اسلامی خودش رو میخواد نشون بده رو نشون میده. ولی خب ما در تیپ مهاجرین هم افراد خیلی زیادی داریم که اونا باز به اعتقاد من یک حرکت سیاسی بوده که انتخاب کردن که از ایران بیان بیرون و در این کشور زندگی کنن که بتونن یک زندگی راحت تری رو داشته باشن. اونها رو هم من بهشون پرداختم و اونها هم برای من مهم بودن و توجه داشته باشیم که هزاران هزار ایرانی در اینجا زندگی میکنن در کانادا و خب این حجم عظیم ایرانی هایی که در اینجا وجود داره برای رژیم جمهوری اسلامی بسیار مهمه که بتونه در اون رخنه کنه و بتونه بر روی سری آدم‌هایی رو که خودشون در واقع در میان این جمعیت به وجود آوردن فعالیت‌ها و سیاست‌های رژیم جمهوری اسلامی رو پیش ببره. آقای اکرمی، شما اشاره کردید که اعتراض شما در این فیلم به رژیم هست، به رژیم ایران هست و فعالیت‌های رژیم در خارج کشور و به خصوص در کانادا. آیا اعتراضی به سیاست‌های کانادا هم در این رابطه دارید؟ البته این فیلم یک اعتراض هست به سیاست‌های ناهوشمندانه دولت کانادا که درهای خودش رو در واقع باز کرده برای تعدادی زیادی از ایرانیان که دزدهای در واقع میشه گفتش که دزدی‌های سنگین رو در داخل ایران انجام دادن و اینجا فرار کردن. تعدادی زیادی از وابستگان یا آقازاده‌های رژیم جمهوری اسلامی اینجا شما می‌بینید که در دانشگاه‌های اینجا حضور دارن و یه پناهگاه امنی به اعتقاد من شده این کشور برای حضور اونها در این کشور و رژیم جمهوری از این موقعیت تونسته استفاده بکنه که این افراد رو علیه آزادی خواهان و کسانی که با رژیم جمهوری اسلامی اعتراض کنن و معترض هستن به حضور رژیم جمهوری اسلامی به کار برده که بتونه هدفهای خودش رو پیش ببره. من دولت کانادا رو مسئول در واقع این شرایطی بد و ناامنی که برای ایرانیان و میتونه حتی کانادایی ها هم باشه در این فیلم زیر سوال بردم و سیاست غلطی که کانادا داشته رو من تو فیلم بهش اشاره کردم و علتهای متفاوتی که چرا این سفارت باید بسته باشه رو من به صورت خیلی راحت تو این فیلم برای کانادایی، چون این فیلم زبانش انگلیسی هست،
مخاطب من کانادایی های بیشتری هستش که بتونن به این سیستم یا این هیولای جمهوری اسلامی در خارج از کشور و فعالیتایی که داره رو به اونا بشناسونم که این خطر چقدر واقعی هست. الان خوشبختانه سفارت رژیم ایران در اتاوا همچنان بسته است که باید تشکر کرد از دولت قبلی کانادا، ولی به طور کلی آقای اکرمی، فعالیت‌های کنسولی رژیم آخوندها به نظر شما چه ضرری داره برای ایرانیان خارج کشور و به طور مشخص در کانادا؟ ببینید، در رابطه با سوال شما، اگر سفارت جمهوری اسلامی بسته هست، من در فیلمم بهش اشاره کردم، ولی روح حضور جمهوری اسلامی در اینجا فعاله. بسته شدن جمهوری اسلامی به عنوان یک حرکت سمبولیک برای کسانی که با جمهوری اسلامی در حال مبارزه هستن یک حرکت بسیار موفقی هست و ای کاش سفارت‌های جمهوری اسلامی به دلیل نوع سرکوبی که این رژیم در داخل داره و فعالیت‌های تروریستیش در همه جا بسته بشه. ولی اون چیزی که برای من اهمیت داره اینه که با توجه به سوالی که کردید در این فیلم به اون اشاره کنم که این سفارت که بسته است، ولی باز رژیم چجوری فعاله و این فعالیت‌هایی که رژیم داره در زمینه‌های مختلف هست که همونجوری که خدمتتون عرض کردم در این فیلم بهش اشاره کردم. خب این فیلم روز 22 آوریل ساعت 4 تا 6 فکر می‌کنم در دانشگاه تورنتو قرار است که به نمایش در بیاد. امیدوارم هموطنان که در تورنتو هستن حتما تشریف ببرن و این فیلم رو ببینن و از اطلاعاتی که در اون داده میشه استفاده بکنن. آقای اکرمی، شما اشاره کردید به نقش فعالیت‌های فرهنگی رژیم و می‌خواستم ببینم این فعالیت‌ها دقیقاً چی هستن و اگه بتونین نمونه‌هایی از این گونه فعالیت‌ها رو برامون توضیح بدین لطفاً. به عنوان کسی که علاقه‌مند به سینما هستش، من به راحتی میتونم بگم که رژیم جمهوری اسلامی از ابزار هنر برای پیشبرد اهداف خودش خیلی هوشمندانه داره استفاده میکنه. برای نمونه مثال بگم، کانادا در مقایسه با کشورهای دیگه میبینیم که من به راحتی میتونم بگم که وزارت ارشادش در اینجا فعاله از طریق یه سری از سفرهای فرهنگی و پاسداران فرهنگی که میان در اینجا و فستیوال های مختلف تو بخش های مختلف هنری میان اینجا فستیوال میذارن، میان اینجا ایونت های مختلف هنری میذارن. این مقوله هم برای من مهم بوده که تو فیلم بهش اشاره کردم، چرا که رژیم برای اینکه یک چهره متفاوتی از خودش رو در سطح جهانی یا چهره دیگری رو از خودش که خشونت و سرکوب در ایران هست رو در میان ایرانی ها به یه شکل دیگه بتونه به وجود بیاره، اینه که از ابزار هنر استفاده میکنه که بتونه نفوذ بیشتری رو در میان ایرانی ها داشته باشه. و خیلی راحت بهتون بگم الان در همین کانادا، همونجوری که اطلاع دارید، تعداد زیادی از فیلم های صادراتی که مخصوصا این فیلم ها با مضامینی ساخته شدن که برای در واقع میشه گفت یک چهره جدید دادن به جمهوری اسلامی در خارج از کشور انتخاب شدن و اینا رو میارن توی کانادا نشون میدن. اون چیزی که اهمیت داره، تمامی این فیلم ها باید اجازه نمایشش رو از وزارت ارشاد داشته باشه و کسی نمیتونه به راحتی این فیلم ها رو بیاره در کشور دیگه نشون بدن. خب این از فیلتر وزارت ارشاد میگذره و انتخاب میشه، دستچین میشه و میان این فیلم ها رو در واقع اینجا نشون میدن. من مشخصا راجع به فعالیت های سینمایی جمهوری اسلامی دارم بحث میکنم. در کانادا چندین فستیوال مختلف وجود داره که شما وقتی نگاه میکنید به این فستیوال ها، بودجه‌ای که تو این فستیوال ها دارن خرج میکنن و روابط پشت پرده‌ای که بین کسانی که این فستیوال ها رو دارن راه میندازن، شما به راحتی میتونید به این پی ببرید که اینها در واقع میشه گفتش که در حال بزک کردن رژیم در خارج از کشور از طریق ابزار هنری هستش که بدبختانه جمهوری اسلامی تونسته تعداد زیادی از هنرمندان یا هنربندان درون رژیم رو به سمت خودش بکشه و اینا رو ازشون استفاده بکنه در خارج از کشور. که کانادا هم همونجوری که اشاره کردم به دلیل حضور تعداد زیاد ایرانیانی که در اینجا وجود دارن، براش مهم هست که از این ابزار استفاده کنه و در اینجا حضور داشته باشه. این یک وسیله است، به اعتقاد من هنر یک وسیله است و از این وسیله متاسفانه جمهوری اسلامی تونسته استفاده خیلی خوبی بکنه. خب باید چی کار کرد که جلوی این کارها رو گرفت آقای اکرمی؟ به اعتقاد من تنها کاری که من میتونم انجام بدم با امکانات محدودی که دارم، در حد خودم سعی میکنم فیلمی رو بسازم که بتونه ماهیت رژیم رو مشخص کنم. سعی میکنم که در واقع رو این زمینه با کسای دیگه صحبت کنم
و مثلا بارها ما اعتراضات خودمون رو به این فستیوال ها نشون دادیم که تعداد زیادی از انسان‌های آزادیخواه در اون تظاهرات وجود داشتن و ما این اعتراض رو به فستیوال هایی که مستقیما و به صورت کاملا آشکارا با هدفهای سیاسی خیلی وسیع‌تری در واقع میشه گفت اینجا برگزار کردن رو ما اعتراضمون رو به اونها نشون دادیم. ولی من در حد خودم برام خیلی جذاب هستش که با امکاناتی که دارم بتونم فیلم بسازم و یه بخش کوچیکی از اون نوع اعتراضی رو که خودم به جمهوری اسلامی دارم در کارهام نشون بدم. البته تاثیرات بسیار بزرگی هم خواهد داشت و داشته فیلم های شما آقای اکرمی. اجازه بدین به فیلم اعتراض برگردیم. آقای اکرمی، تهیه این فیلم می‌خواستم بدونم چقدر طول کشید و بودجه‌اش رو شما چگونه تهیه کردید؟ ببینید ما در کانادا ما یک فیلمایی داریم که در واقع میشه گفت دارای بودجه هست. یه سری فیلمایی هستن که بودجه محدود دارن، یه سری فیلمایی هستن که اصلا بودجه ندارن. این فیلم در واقع میشه گفت با سرمایه گذاری خود من ساخته شده و خود من تهیه کننده این فیلم هستم. در واقع میشه گفت این نان باجت فیلم هست، خیلی راحت بهتون میگم و از این بابت خیلی خوشحالم که اکثر کارهایی که من انجام دادم دوست داشتم به عنوان یک از نظر مالی به عنوان یک کار مستقل پشت کار قرار بگیرم و به همین دلیل هم تهیه کننده اون فیلم خودم بودم. این فیلم یه چیزی در حدود 1 سال طول کشید، ولی به دلیل اینکه تنهایی این فیلم رو ساختم زمانش باید خیلی کمتر می بود برای ساختن این فیلم، ولی چون بدون بودجه هست و همه کارها بر دوش خودم هست متاسفانه این فیلم یه خورده بیشتر از حد معمول طول کشید. ولی 1 سال من دنبال این فیلم بودم که این فیلم رو خوشبختانه تمام کردم و کارهای تکنیکیش رو اکثرش رو خودم انجام دادم. حتما مسافرت‌های زیادی هم داشتید در شهرهای مختلف کانادا، درسته؟ چندین سفر داشتم و تو این زمینه باید با آدم‌های متفاوتی در واقع مصاحبه می‌کردم. بله این هم بخشی از کاری بود که در این فیلم باید انجام بدم. آقای اکرمی، آخرین سوال من این است که به عنوان یک هنرمند فعال و فیلمساز معترض خواستتون از ایرانیان کانادا چی هست؟ برای من اهمیت داره که زمانی که این فیلم نشون داده میشه خب اونهایی که براشون بسته شدن رو ببینید. این فیلم در واقع میشه گفتش یک طیف خاص، یک بیننده طیف خاص خودش رو میپذیره. اونایی که در واقع معتقدن که سفارت جمهوری اسلامی باید بسته باشه، کسانی که معترض هستن به تمامیت حضور جمهوری اسلامی در داخل ایران و در خارج از کشور، من فکر میکنم این فیلم به راحتی میتونه الفبای خیلی ساده‌ای رو از حضور یا فعالیت تروریسم جمهوری اسلامی در خارج از کشور نشون بده و در این رابطه خیلی خوشحال میشم که بیننده‌ها بتونن این فیلم رو ببینن. به اعتقاد من دیدن این فیلم میتونه بهام باشه از این بابت که بالاخره ما در یک کشوری داریم زندگی میکنیم که از اونجا کنده شدیم به دلیل شرایطی که اونجا وجود داشته و به دلیل ماشین سرکوب رژیم جمهوری اسلامی فرار کردیم و اومدیم اینجا به عنوان یک کشور میزبان داریم زندگی میکنیم. این برای ما مناسب نیستش که ما ببینیم که در واقع فعال جمهوری اسلامی به دنبال ما هستش و در اینجا داره سعی میکنه وجود خودش رو در واقع ثابت کنه و مطمئناً این فیلم میتونه یه رابطه خیلی خوبی با اون طیفی رو داشته باشه که مخالف جمهوری اسلامی یا سرنگونی جمهوری اسلامی هستن. که تعداد کمی هم نیستن. آقای اکرمی، ازتون خیلی متشکرم که وقتتون رو در اختیار رادیو ایرآوا گذاشتید و امروز مهمان ما بودید. همچنین براتون در نمایش فیلم اعتراض و فعالیت‌های دیگرتون آرزوی موفقیت دارم. سال نو رو یک بار دیگه تبریک میگم و امیدوارم که سال 97 سال رسیدن به سرنگونی رژیم آخوندها باشه. آقای اکرمی، مرسی از شما. امیدوارم که همونطوری که میگید باشه و منم ممنونم از وقتی رو که به فیلم اعتراض دادید و امیدوارم که این فیلم اعتراض بتونه کمک کنه به اعتراض بیشتری در میان جامعه ایرانی‌ها و مخصوصا کانادایی‌ها به حضور و فعالیت‌های جمهوری اسلامی در کانادا. خیلی ممنونم از شما. حتما همینطور خواهد بود. روزتون بخیر. مرسی از شما. ایرانی آزاده آماده شو آماده گویی به سراپای شب ولول افتاده. ایرانی آزاده آماده شو آماده گویی به سراپای شب ولول افتاده. ما زهره شیرانیم پیهای دلیرانیم باید که بخیزیم و هم نیز بخیزانیم. برخیز و تو یاری کن هر اخگر تنها را آشا نکنیم آخر خورشید شدنها را خورشید شدنها را. ایرانی آزاده آماده شو آماده گویی به سراپای شب ولول افتاده.
باید که بشوییم چون پاکی باران خاکستر غم را از چهره ایران. چون کوه یقین باش، چون خیزش بهمن، از پا منشین تا آزادی میهن. آزادی میهن، ایرانی آزاده، آماده شو آماده، گویی به سراپای شب ولول افتاده. جز با صفی از سوسن پاییز نمی میرد، این باغ خزان خورده آرام نمی گیرد. این راه بدان یارا گر دل به سفر دادی، هموار نگردد جز با ارتش آزادی. با ارتش آزادی، ایرانی آزاده، آماده شو آماده،